شما میتونید با یادگیری نرم افزار رویت پروژه های معماری خودتون رو به سطح جدیدی از حرفه‌ای بودن و زیبایی برسونید و خلاقیت خودتون رو به نمایش بذارید. سلام، من الهام کیانی هستم. خیلی خوشحالم که جلسه 4 از سری آموزش های نرم افزار رویت رو در کانال یوتیوب الهام آرکن لایف با شما همراهم. در این جلسه ما با هم یاد میگیریم که چجوری عاکس بندی کنیم و بعد هم ستون گذاری رو انجام بدیم. اگر تازه به کانال الهام آرکن لایف پیوستید، ازتون میخوام که جلسات گذشته رو کامل ببینید. من لینکش رو حتما در دیسکریپشن میذارم که دسترسی راحت تری داشته باشید تا به صورت کاملا حرفه‌ای با من پیش برید. خب بدون اتلاف وقت let's jump into Revit. برای عکس بندی باید وارد گراوند فلور بشیم. بعد میریم تب آرکیتکچر و از اینجا وارد پنل دیتا میشیم و از اینجا گریدز رو انتخاب میکنیم. اولین گریدی که میخوایم بکشیم از لاین استفاده میکنیم و از پایین شروع میکنیم و به سمت بالا امتداد میدیم. یه ذره بیارم جلو بچه ها. همینطور که میبینید کلن پیشفرض به صورت عدد نامگذاری میشه گریدز ها. یه چند بار اسکیپ میزنیم که از حالت گریدز خارج شیم. اسم رو انتخاب میکنیم و با حروف الفبای بزرگ نامگذاری میکنیم. دوباره وارد گریدز میشیم. این دفعه چیکار میکنیم؟ پیک لاین رو برمیداریم. بچه ها فاصله بین ستون ها رو در این قسمت آفست میدیم. من الان فاصله رو یکی میدم ولی شما میتونید بر اساس پلنتون آفست های متفاوت بدید. مثلا اگه فاصله ستون هاتون یه جا 5 متره، حالا مثلا اصلا انجام بدیم با هم. مثلا اینجا فاصله ستون رو 5 میدم، بعد فاصله بعدی رو میدم 4.5، دوباره پیک میکنم، بعدی رو میدم 2، دوباره پیک میکنم و آخری رو میدم 6 و پیک میکنم. میبینید همه رو به راحتی کشید. میریم سراغ گریدز های افقی. یه اسکیپ میزنیم. برای کشیدن این گریدز های افقی دوباره به تب آرکیتکچر میریم. گریدز رو میزنیم و از سمت راست شروع میکنیم به کشیدن این گریدز ها. اولین گریدز رو که میکشیم در ادامه گریدز های عمودی شروع میکنه به صورت حروف الفبا نامگذاری کردن. چند بار اسکیپ رو میزنیم و میریم این رو عوض میکنیم و شماره گذاری میکنیم. دوباره به تب آرکیتکچر میریم، به گریدز میریم و برای کشیدن بقیه گریدز های افقی از پیک استفاده میکنیم. اینجا آفست میدیم مثلا 4 متر و شروع میکنیم به پیک کردن. میبینیم که ادامه گریدز ها بر اساس عدد تنظیم شد. اسکیپ میزنیم. موردی که اینجا وجود داره بچه ها، ببینید اگر بخوایم طول این گریدز ها رو تغییر بدیم همشون به هم وصلن. ببینید اگر یه دونه رو از اینجا بگیریم میتونیم همشون رو با هم به سمت پایین بیاریم. افقی ها هم به همین صورت. بریم از پایین هم یه ذره مرتب ترش کنیم. اوکی، میبینید چقدر مرتب و خوب و چقدر راحت این کار میشه انجام داد. ولی یه وقتایی میشه شما مثلا در تقاطع آکس های A1 شما فقط یه ستون دارید و B1 و C1 و اینا ستون نداره و شما فقط میخواین یه گریدز رو کوتاه کنید. قفلش رو باز میکنید، این دایره رو میگیرید و به خاطر اینکه صفحتون خیلی شلوغ نشه به این سمت میکشید. ببینید به راحتی ما گریدز ها رو میتونیم تنظیم کنیم. یه کنترل زی میزنیم. اوکی. بچه ها گریدز ها مثل لیول ها یه سری تنظیمات داره. یه دونه گریدز رو انتخاب میکنیم و وارد ادیت تایپش میشیم. مثل همیشه یادتون باشه اگر میخواین تغییراتی بدید حتما دوپلیکیت بگیرید. اینجا میتونیم سیمبلش رو عوض کنیم. اینجا میتونیم سنتر سگمنتش رو عوض کنیم که 3 تا حالت داره. یکی کانتینوسه که در حالت کانتینوس بهترین حالتشه و همیشه من قرار میدم رو کانتینوس چون بهترین تنظیمات رو انجام داده. یه حالت کاستومه که اینجا خودتون به صورت دستی میتونین همه چیزش رو تنظیم کنین. حالا میذاریم رو همون کانتینوس باقی بمونه. اینجا
میتونید ضخامت خط بهش بدید، رنگش رو عوض کنید، این پترن بدید و این که میتونید این این گزینه رو فعال کنید و تیک بزنید که هر دو سر گریدزتون سیمبل داشته باشه و اپلای میکنید و تغییرات لازم رو انجام میدید و اوکی. بریم ستون گذاری کنیم. بچه‌ها برای دسترسی به ستون ها دو تا مسیر داریم. یکی به این تبه آرکیتکچرال بریم و به پنل بیلد بریم و از اینجا کالم رو بزنیم که دو تا حالت داره، استراکچر کالم و آرکیتکچرال کالم. و مسیر دوم اینه که وارد استراکچر بشیم و از اینجا از استراکچر کالم رو بزنیم که مسلما این کالم استراکچرال هست. به محض اینکه کالم کلیک میکنیم این صفحه برای ما باز میشه، یه صفحه جدیدی که ما هر جا میتونیم یه ستونی قرار بدیم، ولی قبلش احتیاج داریم وارد ادیت تایپ بشیم. مطلبی که اینجا وجود داره، از همین اینجا در قسمت ادیت تایپ ما میتونیم فامیلی مورد نظرمون، یعنی ستون مورد نظرمون رو وارد پروژه کنیم. لود رو میزنیم، ببینید میام عقب که ببینید که از کجا آمدم. داخل آربیتیا شدم، رفتم داخل انگلیش و اینجا دو تا پوشه داریم بچه ها. یکی کالمزه، یکی استراکچرال کالمز. این کالمزی که اینجاست آرکیتکچراله و فعلا باهاش کاری نداریم. میریم وارد استراکچرال کالمز میشیم. اینجا انواع مختلف کالمز های استراکچر رو داریم. اینجا ستون های کانکریت داریم، اینجا استیل داریم، اینجا پریکست کانکریت داریم و باز هم مدل های مختلف استیل و ستون های چوبی که ما فعلا میریم وارد کانکریت میشیم و یه ستون مربعی انتخاب میکنیم و اوپن میزنیم. خب بچه ها گفتم در ادیت تایپ قبل از هر کاری یه دوپلیکیت بگیریم. نکته‌ای که من باید به اینجا بهش اشاره کنم اینه که برنامه رویت محدودیت اتوکد رو نداره و زبان فارسی رو کامل پشتیبانی میکنه. شما میتونید به هر ستونتون، به هر آبجکتتون اسم فارسی هم بدید. خب ما یه ستون 20 در 20 میخوایم. مثلا اینجا مینویسیم 200 میلیمتر در 200 میلیمتر. اوکی. و میایم در قسمت دیمنشن و اینم میذاریم روی 20 سانت. اپلای. اوکی. ستون ما آماده است. میبینین؟ این ستونه. تنظیماتی که اینجا بسیار مهمه در این قسمته. ببینین یه حالت دپس داره، یعنی ستون به حالت داخل زمین میره، یعنی به طبقه زیری میره. یا حالت هایت داره که ما میخوایم به سمت بالا بره دیگه، و این که به کدوم طبقه برسه. ما از میخوایم گراند فلور بره به فرست فلور. درسته؟ حالا یه حالتی که داریم اینه که ما بیایم دونه دونه ستون ها رو به صورت دستی در تقاطع بین گریدز ها قرار بدیم. مورد بعدی و مورد بسیار راحتش اینه که ات گریدز رو بزنیم، همه گریدز ها رو انتخاب کنیم و اینجا تیک فینیش رو بزنیم و ستون ها اینجا کامل ظاهر شد. بریم سه‌بعدی ببینیم چیکار کردیم. ببینید چقدر لذت بخشه. توی برنامه رویت به راحتی میتونیم به صورت ریل دسترسی داشته باشیم به کارهای دو بعدی که انجام میدیم. ببینید همه این ستون ها اینجا رسم شده. بچه ستون گذاری به همین راحتی بود، یعنی مشکل خاصی نداره و مورد خاصی نداره که بخوام بگم که الان یه کار عجیب غریبی باید انجام بدین. شما هر ستون رو که انتخاب کنید دستتون بازه برای تغییرش، یعنی میتونید وارد ادیت تایپش بشید، داپلیکیت بگیرید و یه ستون دیگه جایگذاری کنید. بیاین اینو انجام بدیم. دوپلیکیت، مثلا همین اسمش همین باشه، بریم تو لود و از اینجا به جای اون ستون این ستون رو بذاریم. ببینید چون داپلیکیت گرفتیم این اتفاق میفته. تنها ستونی که تغییر میکنه همین ستونیه که ما در قسمت اول انتخابش کردیم. اوکی، چند تا کنترل زی میزنیم که حالت اولش برگرده. مورد دیگه ای هم هست اینه که بچه ها ستون ها رو همیشه وقتی میخوایم رسم کنیم بریم به
ground floor. وقتی میریم ستون رو انتخاب میکنیم و شروع میکنیم به رسم کردنش، حتما اینجا انتخاب کنیم که ستون تا کدوم طبقه بره. هیچ وقت روی حالت unconnected نذارید و های و دپس هم که براتون توضیح دادم، چون ستون ها میخوان به حالت بالا برن، به طبقه بالایی برن، پس همیشه رو حالت های باشه. دوستان به پایان جلسه 4 رسیدیم. در این جلسه ما کاملا آکس بندی و ستون گذاری رو آموزش دیدیم. اگر تا این لحظه کانال یوتیوب الهام آرکن لایف رو هنوز سابسکرایب نکردی، لطفا همین الان سابسکرایب کن، نوتیفیکیشن رو اکتیو کن تا هر پستی که گذاشتم بهتون اطلاع رسانی بشه. همچنین اگر از این آموزش لذت بردید و براتون مفید بود، ممنون میشم که لایک کنین و با لایک هاتون به من انرژی بدید. این پست رو برای دوست مهندستون بفرستید و اگر سوالی داشتید حتما در کامنت ها بنویسید که پاسخگو هستم. از همراهی با شما بسیار خوشحال شدم. دوستتون دارم. خدا نگهدار.